اگه از استروید ها استفاده بکنید سایز شخمتون کوچیک میشه. خب توی این ویدیو من میخوام راجع به استروید ها امروز صحبت کنم. موضوعی هستش که توی بدنسازا خیلی پرطرفداره، خیلی داغ این موضوع، مخصوصا توی مبتدی ها و اطلاعات کافی خیلی ها راجبش ندارن و یه سری شایعات وجود داره در موردش که امروز میخوایم روی اون شایعات کار کنیم. 8 مورد از این شایعه ها رو براتون میخوام توضیح بدم دونه دونه. میریم ببینیم که اینا چی هستش که توی جامعه وجود داره، مخصوصا توی ایران این شایعات خیلی زیاد هستش. مورد اول اینه که میگن اگه از استروید ها استفاده بکنی هر چقدر که خواستی میتونی غذا بخوری و چاق نشی. که این واقعا کاملا غلط هستش. خیلی ها فکر میکنن که اگه از استروید استفاده کنی هر چی بخوری به طور معجزه آسا میسوزه و چاق نمیشی، در صورتی که کسی که از استروید استفاده میکنه هم اگه بخواد روی مبل لم بده یا تحرکی نداشته باشه، تمرین نداشته باشه و هرچی حله حوله دم دستش هست بخواد بخوره، اون فرد هم 100% چاق میشه. مورد دوم اینه که استروید ها فقط برای مردها هستش و اگه زنها بخوان استفاده کنن مثل مردها میشن. این هم یه باور غلطیه که توی ورزشکارا و بین مردم جا افتاده و این کاملا اشتباهه. برای مثال تستوسترون هم توی بدن مردها وجود داره هم توی بدن زنها. حتی اگه سطح تستوسترون توی بدن زنها به هم بخواد پایین بیاد ممکنه بدنشون دچار اختلال بشه، ممکنه مشکلات جدی براشون به وجود بیاد. پس این هورمون نقش مهمی داره هم توی بدن مردها هم توی بدن زنها. یه مثال دیگه میتونیم بزنیم استروژن. سطح استروژن هم اگه توی بدن خانوم ها پایین باشه ممکنه توی عادت ماهیانه شون یا آلت تناسلی دچار اختلال بشن، دچار مشکل بشن. برای همین موضوع میان استروژن رو تزریق میکنن به بدنشون برای درمان. یا ما حتی میتونیم تزریق انسولین رو هم مثال بزنیم. تستوسترون هم مثل بقیه اینها خیلی جاها نقش درمانی داره. حالا شما توی مسابقات بیکینی اگه دیده باشید که واسه خانوما هستش، خیلی از خانوما از استروید ها استفاده میکنن برای آماده شدن برای مسابقات و این تغییراتی که توی بدنشون ایجاد میشه، تغییرات که میگن حالت مردگونه هستش، این تغییرات از بستگی به نوع استروید ها داره که دارن اونا استفاده میکنن یا مقدار دوز هم تاثیر داره. اگه مثلا دوزش بالا اینا باشه ممکنه باعث تغییر صدا بشه توی خانوم ها. مورد سوم اینه که میگن نوع قرص ها بهتر از استروید های تزریقی هستش، که این هم یه موضوع داغی هستش بین ورزشکارا و بحث های مختلفی وجود داره. خیلی از حرفایی که زده میشه بی سند و مدرک هستش، شایعات زیادی وجود داره. من خودم به شخصه از نوع قرص استرویدی استفاده کردم 1 بار توی زندگیم و اون هم دیانابول بودش و اصلا توصیه نمی کنم بهتون. هر نوع استرویدی که میخواین مصرف کنید حتما با مشورت و مشاوره پزشک باید باشه و اینکه شما خودسر و با اختیار خودتون برید از این نوع داروها استفاده بکنید ممکنه مشکلات جدی براتون به وجود میاد. پس من دکتر نیستم، هیچ چیزی بهتون تجویز نمی کنم. هر کاری هم میخواید بکنید حتما با یه دکتر متخصص مشورت کنید قبلش که بدنتون دچار مشکل نشه در آینده. من این قرص رو مصرف کردم، دیانابول رو
یک دوره کوتاه مدت بود فکر میکنم، اگه یادم بیاد دقیقا فکر میکنم 1 ماه بود یا 2 ماه من از این قرص استفاده کردم و هیچ مشکلی برام به وجود نیومد و این هم به خاطر این بودش که من هیچ سابقه ای نداشتم، هیچ زمینه ای نداشتم توی این مورد، توی این موضوع. و باز با این حال من نمیدونم که به بدنم آسیبی وارد کرده مصرف اون قرص یا نه، چون هیچ آزمایشی ندادم و نمیتونی وقتی آزمایش نمیدی نمیتونی بفهمی که داخل بدن چه اتفاقی افتاده، چه مشکلاتی به وجود اومده. اما برگردیم به موضوع اصلی. خیلی ها اصلا کلمه تزریق رو که میشنون یه چیز وحشتناکه براشون. خیلی از ورزشکارا یا حتی مردم عادی روی این موضوع یه دیدگاه خیلی بد و منفی دارن و مثلا اگه شما پیش یک کسی بگید که من مثلا تزریق کردم، از استروید استفاده کردم، آمپول زدم، شاید توی روی شما چیزی بهتون نگه، ولی ممکنه بره چارجر بشینه و پشت سرتون حرف بزنه بگه که اوه طرف میدونی فلانی آمپول زده، فلانی تزریق کرده، با آمپول اومده بالا بدنش. میشینن پشتتون حرف میزنن، در صورتی که همون شخص ممکنه از نوع استرویدهای که در قالب قرص وجود داره استفاده کرده باشه و فکر میکنه که مثلا قرص هیچ خطری نداره، خیلی به قول معروف امن‌تر از مدل های تزریقی هستش، در صورتی که این کاملا اشتباه. نوع قرص ها، نوع استروید هایی که در قالب قرص وجود داره خیلی پرخطرتر هستن، خیلی بیشتر خطرشون برای بدن و ضررهاش بیشتره برای بدن. چرا؟ چون این قرصی که شما دارید میخورید و وارد بدنتون میشه، این یه پروسه‌ای رو باید طی کنه، مثل آمپول نیستش، تزریق نمی کنید مستقیم وارد بدنتون بشه و جذب بشه. این قرص وارد بدنتون میشه، یه پروسه‌ای رو طی میکنه، آسیبای جدی به کبدتون وارد میکنه. آسیبایی که به کبدتون وارد میشه از طریق قرص بیشتر از مدل‌های تزریقی هستش. مورد چهارم، نابارور شدن بعد از مصرف استرویدها هستش. این هم یه شایعه‌ایه که وجود داره بین مردم و ورزشکارا و هر کسی حداقل یک بار اینو شنیده که اگه از استرویدها مصرف کنی ممکنه باعث بشه خواجه بشید. بیشتر افرادی که از استرویدها استفاده کردن هم زن دارن هم بچه دارن و توانایی بچه دار شدن رو هم دارن. اما یه سریا هستن که این توانایی رو هم از دست میدن ولی درمان براش وجود داره، پیش دکتر میرن و دکتر با تجویز کلومید یا HCG این موضوع رو درمان میکنه. یه سریا هم هستن که ناباروریشون شما باید اول بررسی کنید ببینید گذشتهشون چجوری بوده، این زمینه‌ای که قبل از مصرف استروید داشتن چی بوده، آیا قبل از مصرف استروید قابلیت باروری داشتن و بعد از مصرف استروید این قابلیت رو، این توان رو از دست دادن، یا قبل از مصرف استروید هم نابارور بودن. خیلی کلا پیشینه ناباروری دارن و اصلا این موضوع مربوط نمیشه به مصرف استرویدها، یعنی طرف قبل از اینکه از استرویدها استفاده بکنه نابارور بوده و نمیدونسته راجع به این موضوع، ولی بعد از مصرف استروید که میخواد مثلا بچه دار بشه میبینه نمیشه، میره پیش دکتر و فکر میکنه که این موضوع علتش مصرف استرویدها بوده. مورد پنجم، تغییر صدا و یا بم شدن صدا هستش. خب این توی زنها ممکنه صدق بکنه، ممکنه درست باشه، ولی اون هم بسته به نوع استرویدی داره که خانم‌ها ازش استفاده میکنن و یا دوزی هستش که برای دورشون مصرف میکنن. ولی برای مردها من نمیدونم صدای رونی کولمن رو شما شنیدین تا حالا یا نه؟ مورد ششم، کچل شدن، ریزش مو یا جوش زدن
یا افتادگی سینه یا نوک سینه ها هستش. اینها همه احتمالش وجود داره، ولی بستگی به ژنتیکتون داره، بستگی به ژنتیک خانوادگیتون هم داره. ممکنه جوش بزنید، ممکنه ریزش مو اتفاق بیفته، ولی میگم اینا همه احتمال هستش و مصرف استروئید حتما دلیل نمیشه که شما این اتفاقا براتون میفته. افتادگی سینه یا نوک سینه ها هم اگه توی دوره استروئیدیتون با حساب و کتاب پیش برید، اگه اصولی پیش برید، میتونید ازش پیشگیری بکنید. مورد هفتم، تغییرات و نتایج فوق‌العاده است. ما همیشه فکر میکنیم که کسی که یه هیکل یا بدن خوبی داره حتما از استروئیدها استفاده کرده، که در اینجا هم اشتباه میکنید. استروئیدها ممکنه بهتون کمک کنن که عضله سازی بیشتر و یا سریعتری داشته باشید، ولی در واقع باعث نمیشه که تفکیک عضله صورت بگیره. برای چربی سوزی یا کات کردن شما نیاز داری که توی کالری دفیسیت باشید. میدونید چقدر بدنساز دور و بر ما وجود داره هر روز و وقتی ما میبینیمشون فکر میکنیم میگیم که نه این طرف نچرال، یارو بدنش طبیعیه، در صورتی که اینطور نیست. از استروئیدها استفاده کرده طرف. شما رو اگه بخوام به تخت ببندن و بهتون استروئید تزریق بکنن به مدت 1 ماه یا 2 ماه، شما 10 کیلو عضله اضافه نمی کنید. تا زمانی که تحرک نداشته باشید، تمرین مناسب نداشته باشید، رژیم سالم نداشته باشید، عضله سازی انجام نمیشه، حتی اگه از استروئیدها استفاده بکنید. پس هر کسی که از استروئیدها استفاده کرده دلیل نمیشه که یه هیکل خوب و فوق‌العاده داشته باشه. برای رسیدن به یه نتیجه فوق‌العاده و برای گرفتن یه نتیجه خوب شما باید ژنتیک خوبی هم داشته باشید. ممکنه یه کسی از استروئید استفاده کنه ولی ژنتیک خوبی نداشته باشه و به همین خاطر نمیتونه نتایج خیلی عالی به دست بیاره. و خیلی از ماها یه غرور کاذبی توی ما وجود داره. وقتی به یک فردی که از استروئید استفاده کرده نگاه میکنیم، پیش خودمون میگیم که اگه من بودم نتیجه بهتری میگرفتم نسبت به اون فردی که دارید میبینید. خودتون رو با اون فرد مقایسه میکنید، میگید که من اگه جای اون بودم نتیجه بهتری میگرفتم، در صورتی که هیچ وقت این موضوع درست نیستش. قبل اینکه به این موضوع فکر بکنید اول از خودتون این سوال رو بپرسید: آیا من ژنتیک بهتری نسبت به این فرد دارم که فکر میکنم نتیجه بهتری میگیرم اگه از استروئیدها استفاده بکنم یا نه؟ مورد هشتم اینه که میگن سایز آلت تناسلیتون کوچیک میشه. اینم یه شایعه‌ای بیش نیست، هیچ ارتباطی بین مصرف استروئید و سایز آلتتون وجود نداره، ولی بعضیا میگن که اگه از استروئیدها استفاده بکنید سایز شخمتون کوچیک میشه. ما حالا اصلا فرض بر این میگیریم که کوچیک بشه، اندازه یه گردو بشه یا اندازه یه فندق بشه، چه اهمیتی داره؟ اصلا این موضوع یه چیز مثبته. این اگه مثلا سایز شخمتون کوچیک بشه باعث میشه که سایز شیرتون بزرگتر به نظر برسه. خب مرسی که تا اینجا ویدیو رو دنبال کردید. این 8 مورد از شایعاتی بودش که توی بدنسازی راجع به استروئیدها وجود داشت و موضوعات داغی بودش که مخصوصا توی ایران خیلی داغ هستش. اگه نظری، سوالی، چیزی دارید توی کامنت ها حتما بنویسید. ویدیو رو یادتون نره که لایک کنید. آدرس اینستاگرام و ایمیلم رو این بالا میتونید ببینید. ویدیوهای قبلی رو هم براتون این بغل میذارم، 2 تا، میتونید روشون کلیک کنید و ببینید. تا ویدیوهای بعدی.